سلام علیکم دوستا. سبقا تاریکی برفق خوبیلشم پورتا کدم. نگه ای خو یک رسم و رواج بسیار قدیمه ثقافت مویا که مگه برفق مبلیتو هر کس اول برفق وشکت نه بس در مقابل کسته یک خدید مدید یک نانمان مشه دوستا جمع مشه یک ساعت تیر میشه یک تیم پاس میشه گواهی دنیا تا بال میشه یک خوشحالی دیگه این کاری زور نیه دیگه ما این بیخی شما رو گفتم برفق مبلیشم خدا خبر یکو دنیا شما قبول کردین نکردین خود تشکرم زنا که قبول کردن سلامت باشن در خارج اندار جای هستن در نزدیکن یک طورا بود که گفتم یک رسم و رواج آزرگیه دیگه البته سبقا کی طرف دیم میامدم ترسم خوردم که لخشک مخشک نخرم آمدم که درای دیم یک بسیار نو موتری کلان نمایش یادم ندارم که تو چیز بودی که گرندی بودی که چیز خیل بودی بچه ریزه می چلاند و اشترینگ را کل کل کدم میامد پورا رود و برف گرفته بود لخشک خورد دیگه خدا بچاو کد معلومه مستر توپ هم نمیتونست که توپ کنی اونجا پای خو او گارمونی میدانی خلاصه شکر در خیریت از بخمو تیر شد و ایتر زوستو قدره که بلی پیسه آتی خواهیشی نه خود چی کمایی نکده خود چی نمیفهمه که پیسه چی رقم پیدا میشه آتی در چی خواری پیدا کده دازمه چی امید داره بری از من موتر خریده بری از من قسم پیسه رهیده که ما بخوانم سن خاندویخ توجه بدم سن مستقبل خود توجه بدم سرنوشت خود توخنم نه ای گبانیه خب بهرحال اگر میروز اولادای ریزه گاڑ موتر رسخانه برم نه بسیار احتیاط کن که بخی زیاد خطرناکه دیگه خلاصه اینی طرفا را شما رو برف نشون میدم انجوای کن لذت ببرین یک میخواستم یک نقل رم کنم که دی روز بود پری روز بود که شما مشکل نه خدا لخشه خوردم قبول کی او گارش دادم مشکل این که در پنجاب لاهور بود غریبا که گجرانوالا بود دل چهارشنبه زیاد مرد خوب پیر شدم زود زیاد مره یکو دونه دبا والا سوزوکی والا یک بلوک خاتونو را در دفتر شما برده بوده میرسنده بوده دیگه خب یک تنیزناک جوان دختر بود من دخترو ساده از هر قوم که باشه ساده یکو کس قدر هوشیاره شکر ما قد یک بلوک ایتر دخترو شناختیم که ماشاءالله خود خور میشناسه خاندان خور میشناسه عزت و آبروی خور زیاد ترجیح میده و رویه مرتکورم خوب خبر داره از بلی دیگه یاد گرفتن نه مگه عقلمندویه که از تجربه دیگه یاد بگیره بیوقوف ده بلی خود تجربه نه دیگه دنیا رو که تو خنی یک بلوک چیزا یاد میگیری دیگه این دختر ای برده بوده دکانده امی دبا والا همیشه ما برده بوده او ده یکو پرایویت آفیس کار مکده بوده حالی که گرفتار شده پلیس معلومات کده ایگه باروی بروی هم ده گای سینیم بجه میم ده مکتبابیش گفته میره لیکن که بای خانه مو میمان داره گای 2 بجه میم ده مو برده ده تیم چوتی 2 بجه 5 بجه بوده ده نه خلاصه یکو انتر معلوم میشه ده خانه بیتابینه یری که بابیش از نه پیش دکتر مبره اونجا معلوم میشه که دختر ده نشه مخته خره این نشه مونه بلای جان تو درش نه دختر را زالتیر کده بس گب مورد پلیس که است دبا والا را گرفتار نه دبا والا که است دختر را بالکل از این سوی استفاده کده بوده دختر را بالکل بازی داده د مواد مخدر د منشیات را مخته کده تاکي ایره د وقت ضرورت خو ایره بلکمیل بیتنه خلاصه اینال پولیس والا و دبا والا را گرفتار کده و د جیل لیکن یک زندگی یک دختر یا خانوار زندگی شی برباد کده دیگه یک بس متاسفانه پاکستان شما دیدین فیسبوک را شما دیدین که پاکستان که آدم خواه مادم زی ملک زندگی نیول گبم زیر مگه نه پریشان میشه آدم ده بله دی والا اشتیاری کدام ناجوریه ده فیسبوک درو
مردما حکیما و دکترای دروغ قدنی کدام ناجوری مرتکور گفته درو زو سوی استفاده نه دوایا گران سودانه بس دکتروں کے ساتھ یقیناً بسیار زیادہ سادہ ہے طالب حسین نظارہ ہم ایک ویڈیو جوڑ کر بود کہ اس کو بگرن کی دکتروں شم کجا مورا دا کجا نہ مورا خصن شاوی سال نو موش کری متاسفانہ خوب ویڈیو ہاں نمات امی تر دوسرے ویڈیو ما ہم جوڑ کدم کی گفتم مولا تعالی وشکن خاص طور پر دکتروں گفتم زیاد خیال کو بیر میزد اوری خود خیال کن از خانوار کا خیال کن از مادر پدر کا خیال کن وقتی کی خانوار شم ولیشم اعتماد و نشمورا دا یونیورسٹی رہی نا دا کالج رہی نا یا بڑے کارکدو رہی نا دیگه شما هم اعتمادی خانوار را خراب نکن ما گاهی تر فکر میکردم که در کشورهای پسمانده همین مرتکو که است در خاتونو زیاد چنگاوه کوشش نه خاتونو رو بازی بدیا باجی مگیا آقای مگیا خوار مگیا بچای مگیا بس دخترو چون که صادقه بیچاره گو دنیا رم ندیده قدر فورا دمی آقای گفتو دم باجی گفتو بازی مخره خو گو دنا جوان بیوه بود در ما زنگ زد که تو باعث پدر هستی تو برای ما یک اولی گیراو پیدا کن ما وقتا بچه خود پراپرتی کلوی دیگه بور دیگه پراپرتی ولی تو اولی گیراو میده و چی مشکله گو 3-4 پراپرتی رفتم نمبر میں میگره که تو مر نمبر خو بیدی که ما اولی پیدا کدی طور خبر کنی و تا دا خانه نمیرسم گاه تلفن نباجی کجایی ما هم گم چرا آیسکریم خوردو نموری باجی دا پارکی حسینیان تور نبروم یک دفعه باجی اگر دیل تو چکر مکر میخواه ما موتر دروم بد پدر شم نالت باجی هم مگینن دیگه امین لفظی مقدس را میزنین بخی تایپای منین ارزش را ختم منین ویلویش را ختم منین دیگه اینتا دخترو بازی مخره دا باجی گفتو دا آقای گفتو دا بچهی گفتو بازی مخره نه ما خیال میکردم که این دمی پاکستان ایران بیران ملکای مسلمان ازی کارا همشه قدر نه حالی خو قصه ها قدر مایا سوشل میڈیا یا دا یوروپا دا هر جایا تازه یک اسکندل از یوروپ از ترکی بال شد خاتونو شکایت کرد گفتم تنظیم و سازمان که برای کمک مهاجرین سوریه جوړ شده خاتونو بیوه و یتیم را مواد خوراکه میده راشن ماشن میده کمبل منبل میده یک مرتکه می سفیده بودایا آدم که وجدان نداشت جوان بودا نداره دیگه گفتی که مورا مواد خوراکه میده از بعد دیگه جای مورم دیست میزنه ما ایران هستم که امی کمزوری مرتکو چرا بلیش غالبه یگو کس اعتماد بنا دختر کو خود یگو کس رهی نه ڈبا والا ہے رخشہ والا ہے ہر چیز کیسا یا دا یگو دفتر رهی نه پسان توغنی کی دنیا گډوډ شده ولی هم امی دخترو خودون چی وش خو بگره امی ڈبا والا امی رخشہ والا کی مبرا امی نا یگو دنیشی بیننگ برمشه یگو دنیشی نامرد برمشه حال خو زمانه ایتر گرانی قدر شده که 1000 خانه سیاسرو دا کار مورد نوکری مورد دفتر سرکاری ہے دفتر پرائیویٹ ہے دا دکان آیا سیل گرل ہے یک ملک جایا مورا دیگه فیملی والا هم مهربانی کده برای ازی که اولادایش محفوظ بمونه برای ازی که خودون چی سوا مشکل دقت مشکل روی بری نشنه امزی اولادای خو خبر بگیره که مینا دفتر مورا چیز کار مشه نموشه چوٹی چی قسمونه از دفتر کای چوٹی مشایر ڈبا والا شریخ از دیر خانه میره یا چند دفعه تا ڈبا والا دروغ رفته در دفتر گفته که بابی ازی گفته چوٹی بدین خانه مو یا رشتہ دارای مو از استرالیا هم دا وغیره وغیره نه دیگه خود اولادها دخترو شما خواهش منم که شما مربی جامعه این شما استاد از معاشره این شما تربیت کننده از معاشره این شما راهنمای از معاشره و سوسایتی هستین شما باید از مرتکو کده در تمام مسائل زیاد هوشیار باشین و هر قوم کی خاتونون چی هوشیار بود هر قوم کی خاتونون چی فهمیده بود و قوم بدون شک فهمیده ہے چرا که امید پورا نسل
تربیت از دست خاتون میشه، راهنماییش از دست خاتون میشه. اما که گاه گفتم باز تکرار منم، مگه پیغمبر برای راهنمایی و هدایت و تربیت پیغمبران نازل شده و یگو خاتون توالی پیغمبر نشده. از خاطر ازی که خاتونو اینمی کاری پیغمبری رو تمام انجام میده، تربیت مونه، راهنمایی مونه و هدایت مونه. دیگه امیدوارم که خاتونو ازمو همین کارهای پیغمبری را بسیار خوش اسلوبی انجام بده، این سوسایتی را از بدی بر کنه و قوم را طرف خوبی ها راهنمایی کنه. سلامت باشین. تمام شد.